این داریم همین قابلمه داریم؟ ها داریم. بعضی از طرفشون که یکی کارتی داشته بود باشه و درست کنیم و زوری هم میده یعنی پسندونه همین یه برنسیتی داشت همین یا بشین ممنون دست در زور واسه کنم خبر تو کنم باش Hadi. Okuyucu şu tabak mısın?
O yüzden oraya böyle şöyle. Значит, деру. Ну, дай спробуй, не.
conferenza fai? باش باش اوكي سلام اصلا سلامت آماده آماده منتظر باش دست در اون نگم رو با ماشین که برو بله ماشین ماشین چون هم زیاد دار نیست چون سردا بود درست است این خود جواب بدم حالا شما هم به نسبتی که دماغی که یا ممنونم مثلا چشم دست زنه فقط این بینم که یه خورده داغه بسیار تمیز